با سلام همه خدمت همه بینندگان عزیز. من امروز با مریم خانم چند ساعتی که داریم راه میریم دیگه. بارش برف هم متوقف شد. 3-4 ساعتی که داریم راه میریم، خواهیم برسیم به یه جای، یه کلبه چیزی پیدا نمیشه. مریم خانم خوبی؟ بهتری؟ سلام درد بکنه. سلام خیلی درد. اذیت شدی؟ بعد از همین راه برو ببینی چطور میشه. نه جایی نه مکانی نه کسی میاد میره، فقط رد پای دیگه. ما نه کسی رو دیدیم نه چیزی. فقط رد پای دیگه. ما هیچ، نه کلبه‌ای نه آدمی چیزی هیچ ندیدیم اصلا. این 3-4 ساعتی که داریم راه میریم. انشالله یه جای پیدا بشه که بتونیم خیلی بد مسیر رسیدیم به این کوه. ببینیم کجا رو پیدا میکنیم. جایی هست اصلا؟ آیا خانم میتونی راه بری؟ جا خیلی خطرناکه. جایی هم پیدا نشد. ایزا هم پیدا نمیشه که. پاشتا راه بیفتیم. آیا شبی بو موسنده. برا خطرناک هم هست. از انزای پرنده. واقعا بد مسیره. افتادی؟ حافظ باش. خطرناکه. مواظب باش. خیلی جای خطر. باید بریم پایین. این بالا که نمیدونم چیزی هست یا نه. خانم
میتونی راه بری مریم خانم؟ اینجا خطرناکه. سره ها؟ خسته شدیم اولی خدا باید یه جای برسیم تا شب سونو بیه یه جای برسیم. حتما حیوانی چی داره؟ حیوان که داره. از این ور بیام مریم خانم با بریم پایین. درخت بریم. از این طرف یا تا بریم پیش این درخت بریم پایین. اونجا راهش بهتر. بیا زور برفجیر شده. آسیا ریجل. بیا یواش. خیلی خطرناک. حواست باش مریم خانم. خوبی؟ خوبی؟ بیا بیا تقریبا رسیدیم. چند قدم دیگه بیای پایین میرسیم به زیر کوه. شو هوا رو هم بده. برف بارش برف چه متوقف خوبی. سرد. نشم ها خانه بابره دیگه رسیدیم تقریبا. این پایین این کسی هست نیست معلوم هم نیست. از کجا راه بریم اما اینجا یه چند تا رد پا هست اونجا. آنگاری حسی خدا کنه یه مسیری بوی کلبه چیزی قاری جایسی ریسان پیدا بود. بیا راه بیا تا این زاده بیا. همین جای خورده خستگی تو بخور من خانم. اما ببینه اینجا چه رد پای کسی عبوری کنه. چند تا رد پا هست. ببینم کسی شاید ایره بودسون یه مسیریه اینجا. همیره بیسه تا اما برم پایین بینم کسی نبینم. داریم دنبال یه جایی میگردی جایی پیدا نمیشه. بله چیه؟ یا آقای رو داری یا خدایا خود کمک کنه. سلام.
خوبه سلامتی؟ حالت خوبه؟ نگام ما چند روز داخلی کویم نونیم برایم کرو اذیت توبیم. این خانم هم با حال روزش ما پیداش این خانم هم پیدا کردم. این خانم زاین نار داخل برف بی مریضه. خیلی خطرناکی چیشات استومنی کوزنده که حیوان داره راگن داری خیلی خطرناکی با اعتماد دارم اون رند باره برفا بجره بخیر طولونی مرفقه برچی و یخوردان و اینو بله نه ما این خانم یهود هستم در پیدا شدم در شرایط دیام گناه داشت نیا به تن ولیش بچردم گناه داره وردیش میری بعد وری یه جای خود یه جای ایره فاین ناره منی برد ما خمان زاین نارم که برمش ما خمان زاین مکانی نارم انده بردم کمک شیچم ما خمان چیزی نارم کسی نارم ده ای خانم دیدم سی صد شرایطش واقعا بده شرایط زندگیش هستیم گفت زاین نارم واقعا اگر چه زاین بلدی تا ای خانم زاین نبلی این منطقه انگار رد و پاک حسه گم شاید کسی رفت آمد داشت زاخیه چیه همی بالا ولی مال خون نیست یه چیز یه وقتی بینی صاحب شیاورشی دوی و در یا امور خیلی خطرناک طوری نی ولی خانم خیلی شرایطش بده اگر ای بود یه شو دو شو بالاخره ما وایسیم داخلش هم خود دست در نکن یه وقتی بینی صاحب شیای بود تو اذیت توی کنی بود و در بله طوری نی مشکلی نداره آقا این خانم خیلی وضعیتش بده ما مجبوریم ما شو بریم داخل یک کلبه خودونی نه روستا نزدیکه که بریم نه چیز نزدیک نشون مو بدش بی زحمت برو تا برین تش باید خانم حرکت کن چه کنیم دا مجبوریم می باید این خانم برم داخلی کلبه خون باید برم ما بیرم اما این خانم باید برم داخلی یه جایی سی مکانی که بتره ویس شرایطش واقعا بده نیتره واسه نیتره که بیا پیاده هم هیشنه ناره زنبه واقعا شرایطش بده ایریم مجبوریم که بریم بیا همین بالا در رسیدی چورونه آقا غفلت همین بالا اورونه دست دانک خیلی ممنون من خانم برات انگار در رسیدیم ها همین برا همین راه پاش برا مرای خانم حرکت کن حالت خوب نی؟ ها؟ برا دا تقریبا رسیدی حاصل من خانم خیلی سره اینه
بلنده من برا حرکت کن خانم بیا همینه فقط یه دل داره. در داره خوبه دست در نکنه. همینه نه؟ دست در نکنه ممنون خیلی ممنون خوبیه ولی مال خوبی یه وقتی این صاحب شاه یه طرف اذیت تو کنه خانم گناه داره طوری نی ما مجبوریم یه جوری بسازیم فقط یه دلی داره که حیوانی دیده خدایا شاید بهتره دست در نکنه. سایکو یه دری داره حیوانگر حمله وش میکنه سایکی رزیتر یه سکنای درست کسی خانم سایکو اصلا یکی گناه داره من خوشی که هیچی نماردم بس. بخوام این فیلمی چیجری عشقه این فیلمی چیجری بخوام این فیلم همه دارم و شجرامی خانم کسی ناره باید بالاخره اذیت زایی کمکش کنه ما هم یه برنامه هسته بالاخره درست برنامه یوتیوب هسته فیلمش اینم داخل اون برنامه دارم شاید کسی کمکش کنه نه داره شرایطش بد ایشالا که یه چیزی تر که می تو کنی یه سکنای درست این طرف نیم بوده خیلی مراقب بود روشن یه چیز صاحبش نبود که در نمیخواست که مگه هر چه دیوشو بگوین دست در نکنه. دست در ما بیشتره کار دست ما برنیماده همین بی ترسانشون تو دست در نکن میشه یه دلی داشته بود یه حیوانی خیلی چیزی ممنون. داره. خواهشی ترسیم. اصلا راقبی خانم بود نارا خیلی ممنون دست در نکن خدا نگهدار مریم خانم بهتری اینگاه مکانش بد نی درم داره درم داره خدایا شاید اینگاه بهتره تمام الان نیاز به آتیش داریم با آتش ور کنیم تام برم بینم ایمه هم نیست این طرف ها نه هیمه پیدا کنم طوری نی مریم خانم گناه داره باید بخوام هیمه بیارم سیش هیچ پیدا کردم دیدم نه حسه همش ترن فایده نار پیدا کردم یه چند تایی کافی بسش یا من اینا رو پیدا کردم با یه آتیشی ده برست کنید سید من خانم داره شوی بود من باید کم کم برم هوا هی تاریکی بود من باید کم کم برم ارزوری بود
تیتری تشه درست کنی اون شو خدایی در هم حسه در زنی در راحتی زنی و ایتری اون شو ویسی هر جوری بابی اون شوی بهتری در او قسمت هم همین تش درست کن همین رو بخوام این هیمیل هم اون شو استفاده کن باشه دست دارم اولا اون شوی بهتره در داره حیوانی چیزی در یاد ها ده بهتری چنه دست دارم خدایا شو یه جایی ده پیدا کردم سید این کوله پشتی منم اینجا تیت این کوله پشتی هم بیل تیت ها یه وسیلیت شوی داخل شن کبریت هم داخل شن چه تشور کنی ها تشور که ده اینو وسیلیت شوی هم داخل شن یه خورده نونو یه دوتا گوزه هم داخل شن همون نبخواد تا همون صبح بیام سراغت اعتصام یه وسیله هم یه جایی ده کسی بسونه میارم تا ببینیم خدا چی انشالله که نیام اگر من باش صحبتی کنم من باش حرفت تا ما برم ایدرم شو بوان محکم بواندش یه تیم منو پشتش خداحافظ مراقب خود بو قرصت هم بخور مریم خانم خداحافظ ها من هم ده باورنده زاده اگر نه شو بمی بو شوی بو اصلا زاده هیچی شوی بو ما بریم این رسیم و رستامو تا شونو بی صبحی هم سلام علیکم